شهزاد، من اصلا نمیفهمم چرا خودتو درگیر دادگاه و شکایت کردی. تو کارو به وکیل سپردی، خب پس خودش انجام میده دیگه. راستی شهزاد چرا در این مورد تا حالا کاری نکرده؟ چرا ازش خبری نیست؟ آره آبجی، راست میگی. دیگه خیلی داره طولانی میشه و الینا هم از اون طرف نگرانه. واسه همین میگم به جای دادگاه رفتن به حنا پولی چیزی بدیم که قضیه تموم شه بره. ولی نمیدونیم که اون هدفش چیه. نمیدونیم که دیگه چی میخواد. تو نمیدونی چی میخواد؟ اون فقط دنبال پوله، دختر حریصیه، فوراً قبول میکنه. آبجی نمیخوام حتی قیافش رو ببینم. شما به خاله شهناز بگید بیاد، خودتون قضیه رو حل و فصل کنید. امشب خودم بهش زنگ میزنم فردا بیاد اینجا. الانم میتونم بهش بگم ولی به نظرم یکم دیر شده. منم دلم نمیخواد برم خونشون شهزاد. شما نیازی نیست برید اونجا. تو چی فکر میکنی؟ چقدر پول بهش پیشنهاد بدم؟ طمع اون که تمومی نداره. هرچی بهش پول بدی بازم واسش کمه. آبجی فقط میخوام هرچه زودتر از شرش خلاص شم. من تلاش خودم رو میکنم ببینم که چقدر میخواد. یه عالمه پول بهش دادیم ولی بازم بحثش نیست. واقعا که خواهر شهزاده برای چی داره به من زنگ میزنه؟ الو، سلام، بفرمایید. علیک سلام. چطورین شهناز خانم؟ راستش یه کار مهمی باهاتون داشتم. میتونین فردا ساعت 10 صبح بیاین خونه ما؟ بله حتما میام. اما با من چی کار داشتین؟ هر وقت دیدمتون بهتون میگم. اینجوری تلفنی نمیشه حرف بزنیم. بهتره ببینمتون. باشه شما نگران نباش، فردا میام. لطفا نذارین حنا از این موضوع با خبر بشه. بهتره که اصلا نگین من بهتون زنگ زدم و گفتم بیاین اینجا خونه ما. خب باشه حتما. خیلی خب، پس فردا میبینمتون. خداحافظ. یعنی با من چی کار داره؟ میتونست تلفنی به هم بگه. من امشب اصلا خوابم نمیبره. انگار نگرانی تو زندگی من تمام شده.